وایسا ببینم جوون، مگه دین و مذهبتو فراموش کردی؟ از جلوی کسی که در حال نماز خوندن نمیگذرن، نکنه مذهبتو فراموش کردی؟ منو ببخشی یا شیخ، نه از ستم دنیا یادمه، نه وفای خودم. جز عشق و محبت لیلی چیز دیگه ای هرگز یادم نمیاد. عشق چشمای تو کور کرده جوان، تو باید واقع‌بین باشی و الا یه راست میری به جهنم. عشق و محبت ستون عبادت یا شیخ. محبت بیش از حد عشق به وجود میاره و وقتی عشق به اوج خودش میرسه به نماز و عبادت تبدیل میشه. تو فقط تظاهر به عبادت میکنی. چی گفتی؟ یعنی میگی من بلد نیستم چطوری عبادت کنم؟ عصبانی نشو یا شیخ. عشق لیلی اینقدر منو مجذوب کرده که متوجه نشدم تو داری نماز میخونی. تو چه لایکی